چطوری قند خونمون رو با روش‌های طب سنتی به سرعت پایین بیاریم؟ دوست سلام، بخشی هستم، محقق سبک زندگی سالم و تکنولوژیست جراحی و در این ویدیو قصد دارم درباره قند خون بالا و درمانهای اون با طب سنتی باهاتون صحبت کنم. اما قبل از اون بهتره بدونیم که قند طبیعی خون چقدر هست و عوارض قند خون بالا چیه تا به درمانهاشون برسیم. لطفاً تا پایان ویدیو با من همراه باشید. قند طبیعی یا گلوکز موجود در خون با گرسنگی و با میزان غذایی که میخوریم تغییر میکنه. بعد از 8 ساعت گرسنگی میزان قند خون 100 میلی گرم بر دسیلیتر است و اگه 2 ساعت بعد غذا خوردن باز هم قند خون رو چک کنید، میزان اون تا 140 میلی گرم بر دسیلیتر افزایش پیدا میکنه. در بعضی از افراد به دلایل مختلف میزان قند خونشون بالا هست که با توجه به عوارض جدی اون باید درمان بشن و یکی از بهترین راه‌های درمان اون و کاهش دادنش در طب سنتی است. در حالات عادی بالا رفتن گلوکز در خون با تولید و ترشح انسولین کنترل میشه، اما در مواردی که پانکراس دچار مشکل بشه و نتونه انسولین کافی رو ترشح بکنه یا میزان قند خون به قدری بالا باشه که انسولین ترشح شده پاسخگو نباشه، میزان قند خون بالا میره و علائمی رو بروز میده. علائم قند خون بالا چی هست؟ قند خون بالا یک بیماری هستش که خیلی سریع باید نسبت به درمانش اقدام بکنید، چون عوارض خیلی خطرناکی داره که ممکن هست جان فرد مبتلا رو به خطر بندازه. اولین کاری که باید انجام بشه توجه به نشونه های قند خون بالا است. اگه هر کدوم از این علائمی که خدمتتون عرض خواهم کرد رو در مورد خودتون مشاهده کردید، نسبت به درمان باید حساس بشید. علائم مثل احساس گرسنگی شدید، احساس تشنگی شدید، احساس ادرار کردن دائم، احساس خستگی و خواب‌آلودگی و کمبود انرژی در طول روز اگر همیشه با شما هست و همچنین اگر تغییراتی در میدان بیناییتون احساس میکنید، اجسام رو کدر میبینید، به خصوص نگاه کردن به حاله نور با تاری همراه باشه، حتما باید برای درمان سریعا اقدام بکنید. دوستان عزیزم، میخوام اینجا به عواملی اشاره بکنم که شما رو در معرض قند خون بالا قرار میده. عواملی که باعث میشن ریسک ابتلا به قند خون بالا در افراد ایجاد بشه، ریسک فاکتورهای هایپرگلایسمی یا قند خون بالا میگن. اگه این موارد در سبک زندگی افراد و رژیم غذاییشون کنترل بشه، ریسک ابتلا هم کم میشه. ورزش نکردن، فعالیت کم و بی‌تحرکی سبب به هم ریختن و کند شدن روند سوخت و ساز بدن میشه. مصرف داروها، بعضی داروها سبب بالا رفتن قند خون میشن و همچنین داروهای دیابت هم قند خون رو افزایش میدن. پرخوری کردن، خوردن و نوشیدن بیش از حد میتونه باعث بشه فرد در معرض ابتلا به قند خون بالا قرار بگیره و همچنین ابتلا به بعضی بیماری‌های عفونی و یا آسیب‌های ناشی از جراحی هم میتونن فرد رو در معرض قند خون بالا قرار بدن. اما پایین آوردن سریع قند خون اهمیت خاصی داره. اگر احساس خستگی شدید دارید، دهنت خشکه و بیش از حد تشنه میشی، حتما میزان قند خون رو چک بکنید. اگر جدول قند خون دارید، میزان قند خونتون رو با روزهای قبل هم مقایسه بکنید و در مواردی که قند خونتون بالا هست حتما با اقدامات اورژانسی و فوری برای پایین آوردن قند خون به طور سریع اقدام بکنید. عوارض بالا رفتن قند خون و توجه نکردن به اون شامل این مواردی هست که خیلی خطرناک هست، مثل بیماری‌های قلبی عروقی، فشار خون بالا، قند خون بالا، کلسترول بالا میتونه باعث ایجاد مشکل در سیستم قلب و عروقی بشن. بعد نیست بدونید که شایع‌ترین علت مرگ و میر دیابتی ها همین سکته‌های قلبی هست. همچنین بیماری‌های عصبی هم ناشی از بالا رفتن قند خون هست. یکیشون نوروپاتی دیابتی هستش. بالا رفتن قند خون باعث از دست رفتن حس در دست و پا میشه. رتینوپاتی دیابتی، بالا بودن قند خون در بعضی افراد دیابتی باعث بیماری‌های چشمی میشه و این افراد مجبور میشن تا پایان عمر با تاتی دید و در بعضی موارد خدای نکرده از دست دادن بینایی و نابینایی دست و پنجه نرم بکنن یا به جراحی‌های ویترکتومی روی بیارن. ضایعات پوستی هم از عوارض بالا بودن قند خون هست. در بعضی موارد با زخم در پاها و یا نواحی دیگه بدن خودش رو نشون میده. یک هشدار خیلی جدی هست برای افرادی که نسبت به پایین آوردن قند خونشون سریعتر اقدام نمی‌کنند. عارضه بعدی بالا بودن قند خون نفروپاتی دیابتی هست. بیماری‌های کلیه که بر اثر بالا بودن قند خون ایجاد میشه، فرد مبتلا رو به شدت آزار میده و حتی ممکن است فرد یک یا هر دو کلیه‌اش رو از دست بده و این بسیار خطرناک است. در این قسمت میخوام لیست مواد غذایی که پایین آورنده قند خون هستن رو خدمتتون عرض بکنم. مواد غذایی با فیبرهای بالا: داشتن روزانه 25 تا 30 گرم فیبر در رژیم غذایی میزان قند خون رو تنظیم میکنه. مصرف غلات کامل
ببین غلات تصفیه شده باعث افزایش قند خون میشه، در حالی که اگر غلات کامل رو استفاده بکنید، فیبر، فیتوشیمیایی و مواد مغذی میتونه میزان قند خون شما رو به طور کامل تنظیم بکنه. تخم مرغ. همه ما با شنیدن واژه تخم مرغ یاد کلسترول میافتیم، اما جالب بدونید در مورد پایین آوردن قند خون استفاده از تخم مرغ نباید فراموش کنید، چون کلسترول تاثیر منفی بر میزان قند خون نداره. مصرف میوه‌های مثل گیلاس و سیب، گریپفروت و کیوی و گلابی که قند بالایی ندارن رو توصیه می‌کنیم. در عوض سرشار از فیبر و ویتامین‌های محلول در آب هستند. استفاده از رژیم غذایی پر از میوه و سبزی یک عامل خیلی مهم در کاهش قند خون شما هست. همچنین مصرف سبزی‌های برگ سبز مثل اسفناج و کلم، چغندر برگدار، کاهو که با داشتن منیزیم و ویتامین آب و فیبر زیاد میتونه قند خون رو کاهش بده. پس اگه دنبال کاهش قند خون هستید، باید این مواد غذایی رو توی رژیم غذاییتون حتما لحاظ بکنید. همچنین در طب سنتی یک سری روش‌ها هست برای کاهش قند خون. روش‌هایی مثل استفاده از عرقیات گیاهی. استفاده از عرقیات خوراکی در طب سنتی برای کاهش قند خون خیلی توصیه شده و اقدامی مورد پذیرش در خانواده ها هست. بعد آشنا شدن با عرقیات گیاهی که برای کاهش قند خون موثرن، میتونید اونها رو به راحتی تهیه بکنید و استفاده بکنید. عرقیاتی مثل عرق بابا آدم یا فیلگوش یا لوف هم بهش میگن. خواص خیلی زیادی داره که یکیش پایین آوردن سریع قند خون هست. برای مصرفش باید ناشتا باشید و روزانه 2 مرتبه صبح و عصر به مقدار 1 استکان میل بکنید. عرق برگ گردو هم برای کاهش قند خون فوق‌العاده هست. اگر از برگ این درخت عرق تهیه بشه و روزانه 2 نوبت استفاده بشه، تاثیر فوق‌العاده‌ای در کاهش میزان قند خون شما داره. البته میتونید اون رو با آب پرتقال یا آب معمولی هم مخلوط بکنید استفاده کنید. همچنین عرق کاسنی برای درمان بیماری‌های مختلف مثل تب و ورم مفاصل، ورم طحال و خون ادراری هم استفاده میشه. برای کاهش قند خون هم توصیه می‌کنیم استفاده بکنید. طعمش ممکن است براتون جالب نباشه، اما برای جذاب‌تر شدن طعمش با آب مرکبات ترکیبش بکنید و استفاده بکنید. روزانه 2 نوبت و هر بار 1 استکان عرق کاسنی رو برای پایین آوردن قند خونتون استفاده بکنید. دوست خوبم، اگه تا اینجا ویدیو برات مطلب مفید و آموزنده‌ای داشته، کلمه مفید رو برام کامنت بکن تا برسیم به عرق گیاهی بعدی که خیلی خوب هست برای کاهش قند خون. شنبلیله گیاهی هستش که در درمان قند خون بالا، کلسترول و فشار خون بالا کاربرد داره، اما نحوه و میزان استفادهش برای درمان قند خون بالا با عرقیات دیگه یک مقدار متفاوت است و باید با معده پر مصرف بشه و این نکته خیلی مهم و حساسی هست در مصرف این عرق. توصیه میشه برای کاهش قند خون در طب سنتی روزی 1 استکان عرق شنبلیله بعد از غذا حتما مصرف بشه. دمنوش‌هایی هم برای پایین آوردن قند خون در طب سنتی وجود دارن که بدون نیاز به دارو میتونید ازشون استفاده بکنید. دمنوش دارچین از این دمنوش‌ها هستش که میتونه قند خون رو به سرعت پایین بیاره. مثلا میتونه قند رو در جریان خون پخش بکنه و یا میزان حساسیت به انسولین رو بالا ببره. برای تهیه دمنوش باید مقدار دارچین خوش رو داخل قوری محتوی آب جوش بریزید، با حرارت غیر مستقیم دمش بکنید و روزانه 1 فنجان از این دمنوش رو میل بکنید. دمنوش بعدی دمنوش چای ترش هستش که باعث پایین آوردن سریع قند خون میشه و کاهش دهنده فشار خون هم هست. افرادی که هایپرتنشن دارن یا فشار خون بالا دارن هم میتونن به راحتی از این چای استفاده بکنن. 1 لیوان قبل از خواب ازش میل بکنید، باعث کاهش قند و کاهش فشار خونتون خواهد شد. و دمنوش آخرم دمنوش گزنه هست برای پایین آوردن قند خون. در طب سنتی یک داروی بسیار مهم و کاربردیه. خاصیتش اینه که باعث کاهش گلوکز در خون میشه و نقش محافظتی در برابر افزایش قند خون و تخریب سلول‌های پانکراس ایفا میکنه. اما نکته اصلی این که تا حد امکان دمنوش گزنه رو با معده پر و بعد از غذا میل بکنید. و نکته پایانی این که دوست عزیزم، اگه علائم سه‌گانه پرخوری، پرنوشی و پرادراری رو داری، حتما باید نسبت به بروز دیابت حساس بشی. قند خون بالا با هیچ کس شوخی نداره و ممکن هست بینایی و سلامتی رو تحت تاثیر قرار بده یا پزشکان نسبت به قطع عضو کسی مجبور بشن انجام بدن. اگه سوال خاصی در زمینه رژیم غذایی و یا درمان قند خون بالا دارید، برامون کامنت کنید. تجربیات خودتون رو هم برامون بنویسید. لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید. ما رو به دوستانتون معرفی کنید. ممنون از اینکه تا پایان ویدیو همراه هم بودید. مواظب سلامتیتون باشید. خدا نگهدار.